به نام خدا. سلام. تو این جلسه میخوایم راز انیمیت اینجور دنباله ها رو یاد بگیریم، پس تا آخر ویدیو همراهمون باش. خب ابتدا بذارید یه کلیتی در مورد اینجور انیمیت ها بهتون بگم. ببینید شما برای اینکه این دنباله ها رو بتونید ایجاد کنید، ابتدا باید یک کامپ بزرگ در نظر بگیرید. اگه میخواید که دنباله هاتون در راستای عمودی حرکت کنن، کامپتون باید به صورت عمودی گسترش بدید و اگه افقی بود به صورت افقی. الان اندازه کامپوزیشن منو ببینید، ارزش هست 1920 و ارتفاعش 6000 هستش. بعد که این کامپو انیمیت کردید، کاراتون تموم شد، میارید توی کامپ اصلیتون که 1920 x 1080 هست و با حرکت دوربین یا حرکت کامپوزیشن این انیمیت ها رو ایجاد میکنید. این از این. ولی تو این جلسه نمیخوام به این بپردازم. یه نکته مهم رو میخوام بهتون بگم، اینکه چطوری میشه یه آبجکتی رو به خطمون وصل کنیم که همراه خطمون انیمیت بشه. اینو میخوایم تو این جلسه نکتهش رو یاد بگیریم. خب ببینید، ابتدا شما میاد با پن یه خط اینجا رسم میکنی، یا اینکه اگه مثلا میخواید دقیق باشه داخل ایلستریتور رسمش میکنی، میاد اینجا تبدیل به شیپ افتر افکتش میکنی. من این لایه خطم رو کلیک میکنم. در واقع الان میخوام ترکیب تریم پس و تریس پس رو بهتون بگم. از قسمت ویندو یه اسکریپت خود افتر افکت داره. جلسات قبلی گفتیم create null from pass هست که ما جلسات قبل با این گزینه کار کردیم. الان میخوام تریس پس رو بهتون بگم. ببینید اگه روی خطتون کلیک کنید و تریس پس رو بزنید، هیچ اتفاقی نمیفته. میگه که باید پستون رو کلیک کنید. کلا این اسکریپت روی پس کار میکنه و باید بیاد پستون رو اینجا سلکت کنید. به محض اینکه تریس پس رو بزنید، ببینید یه نال اینجا بهم میده، یه نال آبجکت اینجا روی خطم بهم میده و اینجا هم یک لایه بهم میده که همین لایه نال آبجکت هست که من این CTI رو حرکت بدم. میبینید که این نال آبجکت سر تا سر این خطمون میاد حرکت میکنه. کی فریم هم داره. اینجا یو رو بزنم کی فریماش مشخص میشه. میبینید که ابتدا تا انتهای خطمون رو این نال آبجکت میاد طی میکنه. به انتهای کی فریم که میرسه دوباره لوپ میشه. این حالت لوپ رو داره. خب حالا اگه خواستید لوپ باشه که هیچی، ولی اگه خواستید حالت لوپش از بین بره، میاد اینجا داخل همین لایه نال آبجکت این پروگرس رو که روش کی فریم خورده رو باز میکنید. میبینید که اینجا چی داره؟ یه سری کد اینجا برامون نوشته. این کد همون کد لوپی است که اینجا قرار گرفته. این کد رو کامل پاک میکنه که لوپش از بین بره. الان فقط ابتدا و انتها رو طی میکنه. دیگه من از این کی فریمه جلوتر برم دیگه هیچ حرکتی و هیچ لوپی برای من رخ نمیده. و میتونید که این کی فریم ها رو از هم دیگه دور کنید. حالا سرعتش رو کنترل کنید یا مثلا کی فریم هاشو بیاید ایز کنید و حالا هر کاری که خواستید روی گرافش انجام بدید. خب این از مرحله اول، یعنی تونستیم یک نال رو در طول خطمون داشته باشیم که کلا این خط رو طی کنه. حالا ما به این نالمون هر چیزی رو میتونیم پرنت کنیم. مثلا من الان این دایره‌مو میام اینجا شیفت رو میگیرم و پرنتش میکنم به این نال آبجکت که مرکز به مرکز بیاد پرنت بشه. الان میبینید که این آبجکت ما در طول این خط حرکت میکنه خودش. توی مرحله بعدی اولا که همین کاری که ما انجام دادیم تو خیلی از پروژه استفاده میشه. یعنی یه چیزی رو در طول یه خطی میخوان حرکت بدن که این شکلی به صورت خیلی راحت میتونید این حالت رو ایجادش کنید. خب حالا من میخوام این خطم مثل تریم پس بشه. یعنی این آبجکتی که اینجا گذاشتیم سر خطمون باشه و وقتی که این حرکت میکنه پشت سرش این خط تشکیل بشه. اینو باید چی کار کنید؟ خیلی راحت میاد به خطتون، به خط، نه دیگه به نال کاری ندارید، میاد به خطتون تریم پس اضافه میکنید و حالا میاد چک میکنید خطتون که با کدومش تشکیل، مثلا با اند رو حرکت بدم این از انتها کم میشه. میاد اند و این پیکوی بشو، این بیلبیلک اینجاشو میگیرید و وصلش میکنید به این پروگرس، همونی که داخل نال آبجکت بود و ما کد اکسپرشنش رو حذف کردیم. اینو وصلش کنید دیگه عددی که این اند میگیره همون عدد پروگرس هستش. میبینید الان شد 34 و 1 دهم، اینجا 34 و 1 دهم هستش. دیگه اوکی میشه. هر جایی که این
سیرکله این دایره حرکت کنه انگار که دنباله پشتش هم تشکیل میشه. این کلیت ماجرا این بود. حالا هر شیپی رو شما میتونید وصل کنید. مثلا من میخوام این مثلثه رو به این ناله وصلش کنم که حالت یه پیکان بگیره، یک جهت بگیره. دوباره میام اینجا شیفت رو میگیرم و اینو پرندش میکنم به این نال آبجکت. الان فقط یکی من روتیشن میدم که این جهتش درست بشه و دیگه حله. شما به همین راحتی یه فلش ساختید. حالا من دیدم بعضی از دوستان برای ساختن اینجور فلش ها میرن از اسکریپت و پلاگین های خارجی استفاده میکنن، ولی خب لازم نیست، همینجا به راحتی میتونید اینها رو بسازید. خب یه چیز دیگه که هست که حالا یه چیز کلی تر هست، شما میتونید یک پریکامپ درست کنید و داخل پریکامپتون مثلا یه سری انیمیت انجام بدید و بعد بیاد اون پریکامپ رو وصلش کنید به این نال آبجکت. چه شکلی میشه؟ ببینید مثلا من این دوتا رو پرنتش رو بردارم. مثلا من میام اینجا یه کامپوزیشن میسازم. مثلا حالا یه کامپوزیشن مربعی 500 در 500 و توی این کامپوزیشنه میام آبجکتامو اینجا میذارم. مثلا این دوتا رو کنترل ایکس میکنم میندازمشون اینجا، کنترل وی میکنم و کجا رفتن؟ اینجا هستن. حالا میتونید انیمیتشون کنید، حالتهای مختلف بهشون بدید و بعد برگردید توی کامپ اصلیتون. مثلا این کامپ 1 رو که من آوردم اینجا، بیارید چیکار کنید؟ این کامپ رو پرنتش کنید به این نال آبجکت به همین راحتی. الان اون کامپ داره حرکت میکنه. حالا چرا این کامپ رو گفتم؟ چون توی انیمیت قبلی اگه شما ببینید چه اتفاقی رخ داده، من اومدم دقیقاً یه کامپ اینجا درست کردم و این المان هامو داخل کامپ گذاشتم که بتونم این روتیشن رو، میبینید این روتیشن به این زیبایی رو داخلش ایجاد کنم. اگه خواستی این روتیشن رو هم یاد بگیرید، آموزشش هست داخل کانال، من لینکش رو داخل توضیحات همین ویدیو میگذارم. وارد یکی از پریکامپ ها بشین. ببینید من این پریکامپ رو مثلا برای این آبجکت هم هست وصلش کردم به این ناله، اینم که خط هم هست. وارد این پریکامپ که بشین میبینید که من آبجکتم رو گذاشتم اینجا و یه انیمیتی اینجا میبینید روش انجام دادم و بعد اومدم پریکامپ رو به همون شکلی که گفتم به اون خطم وصلش کردم. حالا این خط ها چرا این شکلی شدن، یعنی بریده شدن؟ به خاطر اینکه علاوه بر اون چیزی که اندی که ما وصلش کردیم به این پروگرسه، من اومدم روی استارت هم انیمیت دادم که این دومش جمع بشه. یعنی میبینید کی فریم دادم، چند فریم کی فریم خورده که این دومه جمع بشه، این دومه خیلی تو دست و پا نباشه. وگرنه اگه من بیام اینجا و استاد کی فریماشو صفر کنم، یعنی کی فریماشو وردارم و این رو بکنم صفر، میبینید دنبالش هست، اون خطه وجود داره.